بوربور هستم با یکی دیگر از کلیپ های آموزشی. برای اینکه متوجه بشین تاپ تریدر ها بالاخص در صرافی بایننس بر روی یک رمز ارز پوزیشن های لانگ دارن و یا بیشتر بر روی پوزیشن های شورت هستن، یکی از بهترین سایت های سایت کوین گلس هست. وارد سایت کوین گلس میشید و در روی سه خط بالا سمت راست میزنید، میاد پوزیشن های لانگ و شورت رو انتخاب میکنید. بایننس تاپ تریدر رو انتخاب کرده و اونجا رمز ارزی رو که میخواید به عنوان مثال متیک یا بیت کوین از این قسمت انتخاب میکنید و بدین ترتیب گراف های مربوط به تایم فریم های مختلف برای هر رمز ارز میتونه برای شما نمایش داده بشه که ببینید در تایم فریم های مربوطه شما به چه شکل میتونید تاپ تریدر هایی که پوزیشن لانگ دارند و یا نسبت اونها نسبت به پوزیشن شورت رو مشاهده بفرمایید. مثلا در 5 دقیقه اخیر بیشتر افراد و یا تاپ تریدر های روی متیک که دارن معامله انجام میدن پوزیشن لانگ دارن 67% نسبت به 33%. در ویدیوهای بعد به نکات بیشتری خواهیم پرداخت.